خوش بشیم. حالا ولش کن. حالا چرا بسیجی‌ها به این بزرگ دادن؟ چرا؟ چون غذاهایی که ما داریم میخوریم ما رو داره به این سمت اون سمت میبره، غیر از حرکت پشت سر امام. برای برگردوندن بسیجی‌ها به خط امام راحلشون، این آخوند متخصص امور تغذیه بسیج یک فرمول جدید کشف کرده. همه ما باید تو آشپزخونه‌های خونمون وقتی که نشستیم پای معارف طوری آیات روایت رو ترکیب کنیم که این انرژی در ما ایجاد کنه، بریم پشت سر اماممون بیستیم. هفته گذشته بالاخره بعد از کل این پا و اون پا کردن، احمدی نژاد شروع طرح ملاخور کردن پولهای مردم یا همون حذف یارانه ها رو توی یک مصاحبه تلویزیونی اعلام کرد. محمود چاخان با این مصاحبه جایگاه خودش رو در کتاب گینس به عنوان وقیح‌ترین دروغگوی قرن تثبیت کرد و اونقدر دروغ گفت که راست شمارشش از دست ما در رفت. ما بشینیم دیگران بخوام برای ما حرف بزنن؟ ما باید اقتصاد اول دنیا باشیم. میتونیم باشیم، این ثروت ماست. من یک چهارمشو مثال زدم برای شما. یه کمی مثل اینکه این دیوانه است و این عالم نیست، قاطی کرده. من مطمئنم در گام دوم به گام سوم نرسته کارخونه های ما اصلاح میشه، کامیون های ما فرسوده ها میره کنار، کامیون نو میاد، اتوبوس سالم میاد، مینیبوس سالم میاد، تاکسی ها درست میشه، سیستم های گرمای سرمایش خونه ها و ادارات درست میشه. حتما میشه. من گفتم فقط یه چهارمشو، 30,000 میلیارد، به خدا ایران ظرف 5-6 سال خودشو به پای کشورهای پیشرفته دنیا میرسونه، در صنعت، در اقتصاد، در کشاورزی. برو خالی نبند، برو، ما تو رو میشناسیم، برو، تو این کاره نیستی، اصلا اهل حرفا نیستی، دکون باز کردی.